تصور ما. آیا آیت الله مصباح یزدی از روحانیون با نفوذ و حامی رهبر جمهوری اسلامی بر اثر تزریق واکسن کرونا شرکت آمریکایی فایزر جان خود را از دست داده؟ ظاهرا نزدیکان مصباح یزدی بر این باورند که اینطور است و او به خاطر تزریق واکسن فایزر مرده. چند هفته به عقب بازگردیم. روز 22 آذر ماه مصطفی قانعی رئیس کمیته علمی ستاد مقابله با کرونا در گفتگو با شبکه خبر گفت از آنجا که واکسن‌های کرونایی شرکت فایزر باید در دمای منفی 70 درجه نگهداری شوند و ایران هواپیما و امکانات حمل و نقل لازم برای این واکسن را ندارد، به همین خاطر جمهوری اسلامی به سازمان بهداشت جهانی اعلام کرده که این واکسن را نمی‌خواهد. اونهایی که به هر حال واکسن‌های پپتیدی هستن باز تو ایران یه شرکت داره می‌سازه که این هم هست و واکسن mRNA رو دو تا شرکت دارن می‌سازن. یعنی همون واکسنی که مشابه فایزر و مادرنا هست و آلمان و آمریکا. نکته‌ای که وجود داره اینه که ایران در کوواکس هم اعلام کرد من از این واکسن نمیخوام. در اتحادیه جهانی واکسن اعلام کرد که من از کدوم واکسن از از این فایزر رو نمیخوام. عجب. به خاطر اینکه این زنجیره سرد 70 منفی 70 میخواد و ما نه هواپیماشو نه به هر حال حمل و نقلشو و اعلام کرد تو اتحادیه که از سایرین به ما بدید که چنین در واقع امکانات بسیار سنگین منفی 70 درجه خیلی سنگین جا به جایش با هواپیما. اما چند هفته بعد یعنی در روز 8 دی ماه کریم همتی رئیس جمعیت هلال احمر جمهوری اسلامی اعلام کرد قرار است 150 هزار دوز واکسن کرونایی فایزر به ایران وارد شود. او گفت این واکسن ها را خیرین ایرانی در خارج از کشور خریداری و به ایران هدیه کردند و این واکسن ها قرار است با هماهنگی وزارت بهداشت جمهوری اسلامی به کشور منتقل شود. چون که تقاضا واسه بحث واکسن در کل دنیا وجود داره و تولیدش کم هست، رایزنی های همه کشورها انجام دادن. جمعیت هلال احمر بخشی از کار که بهش محول شده پیگیری شد. دیروز هم جلسه‌ای با عزیزانی که در این زمینه میتونن ما کمک بکنن برگزار شد. اون واکسن اهدای شرکت فایزر 150 هزار دوز هست که داریم کارهایی واسه انتقال به داخل کشور رو انجام میدیم. شرایط نگهداری واکسن فایزر کمی سخت‌تر هست، نگهداری در دمای منفی 70 درجه هست. اما واردات واکسن بر اساس بخشی که وزارت بهداشت به ما محول کرده ما کارهای پیگیریش رو انجام میدیم. در همه مراحل هماهنگی با وزارت بهداشت انجام میشه. بحث واکسن با توجه به جدید هست، واکسن کرونا، هم باید ارزیابی از مبدأ انجام بشه، هم در زمان ورود به کشور تاییدیه‌های لازم رو توسط سازمان غذا و دارو اخذ بکنه. هماهنگی انجام شده. در هر مرحله‌ای که واکسن بیاد، چون توزیع و نظارتش با وزارت بهداشت است، در اختیار وزارت بهداشت قرار داده میشه. اما تکلیفی که به هلال احمر شده حتما به صورت جدی پیگیری میکنه. با توجه به شرایط حاکم بر بازار واکسن کرونا انشاءالله هر وقتی که حتمی بشود و قطعی اطلاع رسانی جامعه انجام بشه. حسن روحانی رئیس جمهور ایران دو روز پیشتر یعنی در روز 6 دی ماه در یک سخنرانی وعده داده بود که به محض ورود واکسن کرونا به کشور دولت در توزیع آن به صورت کاملا شفاف عمل خواهد کرد. نکته دوم که حالا البته الان زوده من اشاره میکنم، وزارت بهداشت ارمان ما خود آقای دکتر نمکی مراقبت کنن، اون روزی که ما واکسنی رو خریدیم و وارد کشور شد، اون روز من خواهش میکنم به دقت به مردم گزارش داده بشه چند تا واکسن وارد شده، به چه افرادی تزریق شده کامل، برای چون اون وقت یک بازی دیگه شروع میشه دو مرتبه که آقا واکسن آوردن اونا به اینا تزریق کردن، به اونا تزریق نکردن، اونا چی شد، اینا اینجوری شد، بعد این واکسن چی شد، از بازار آزاد سر در آورد اونجا از اون داروخونه، از داستانها شروع بشه. من خواهش میکنم همونی که وزارت بهداشت درمان کاملا برنامه داره برای اینکه واکسن وارد بشه، اولویت ها برای تزریق واکسن و واکسیناسیون مشخصه. به هر حال اونایی که بیماری زمینه‌ای دارن، اونایی که سنشون بالا هست، کادر درمان، اینا اولویت‌های ما هستن. مشخص دقیق باید مشخص بشه.
روزانه هم باید به مردم کاملا توضیح داده بشه و واضح و روشن باشه، چون دشمنان ما هر روز دنبال اینن که یک بهانه پیدا بکنن و سوء استفاده بکنن از این مسائل. با انتشار خبر اهدای 150 هزار دوز واکسن شرکت آمریکایی فایزر توسط خیرین ایرانی، مردم و برخی از رسانه‌های داخل ایران پرسیدند این واکسن‌ها قرار است به چه کسانی تزریق شود. هر فرد برای ایمن شدن در قبال ویروس کرونا باید 2 دوز واکسن کرونا را با چند هفته فاصله دریافت کند. بدین ترتیب با 150 هزار دوز واکسن فایزر می توان 75 هزار نفر را در مقابل ویروس کرونا ایمن کرد. پرسش این بود که این 75 هزار نفر چه کسانی خواهند بود؟ هیچ یک از مسئولان جمهوری اسلامی به این پرسش پاسخی ندادند. حتی حسن روحانی که شفافیت در توزیع واکسن را وعده داده بود. اولا واکسنی که برای کرونا آماده شد این مایه افتخاره. اما آیت الله علی خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی روز جمعه 19 دی ماه به یک بار اعلام کرد که ورود واکسن آمریکایی و بریتانیایی کرونا به ایران ممنوع است. نکته دوم در مورد کرونا این است که ورود واکسن آمریکایی و انگلیسی به کشور ممنوعه. اینو من به مسئولین هم گفتم، الانم به طور عموم میگم. اگر آمریکایی‌ها توانسته بودن واکسن تولید کنن، این افتضاح کرونایی در کشور خودشون پیش نمی آمد. چند روز پیش در ظرف 24 ساعت 4000 نفر تلفات داشتن اینها. اینا اگر واکسن بلدن درست کنن، اگر کارخونه فایزرشون میتونه واکسن درست کنه، چرا به ما میخوان بدن؟ خودشون مصرف کنن، اینقدر مرده و کشته زیاد نداشته باشن. انگلیس هم همینجور. به اینا بنابراین اطمینان اعتمادم نیست. من واقعا اعتمادم ندارم، نمیدونم. گاهی اوقات هست اینا میخوان واکسن رو روی ملتوی دیگه امتحان کنن، ببینن اثر میکنه یا نمیکنه. بنابراین از آمریکا، از انگلیس، البته به فرانسه هم من خوشبین نیست. بسیاری از اظهارات رهبر جمهوری اسلامی شوکه شدند و گفتند او با تحصیلات حوزوی چگونه به خود جرأت می‌دهد درباره یه واکسنی نظر بدهد که توسط صدها پزشک متخصص در آمریکا، سازمان بهداشت جهانی و کشورهای اروپایی تایید شده. حتی بسیاری از پزشکان ایرانی از جمله مسئولان ارشد سازمان نظام پزشکی با انتقاد از این ممنوعیت خواستار آن شدند که مسائل سیاسی با موضوع سلامت و جان مردم مخلوط نشود و دولت بدون در نظر گرفتن مسائل سیاسی واکسن کرونایی معتبر وارد کند. اما سعید نمکی وزیر بهداشت جمهوری اسلامی برای دفاع از خامنه ای مدعی شد رهبر به منابعی دسترسی دارد و مقالاتی برای او ترجمه می شود و دستور او مبنی بر ممنوعیت ورود واکسن فایزر بر همین اساس بوده. خب یه آدمی که از روز نخست کنار ما بود، حمایت کرد، رعایت کرد و هدایت کرد، الان هم دلسوزانه میگه آقای وزیر، آقای مسئولین، اینا که من دریافت کردم، حالا جنبه های شیطنت و مشکلات دیگه‌شو بذارید کنار، از نظر علمی من دریافتایی که از این ور اونور کردم و این مقالات خلاصه‌ای که برای من ترجمه کردن عوارضی دارد، مواظب باشید. اما ظاهرا ماجرا از جای دیگری آب می‌خورد و مرگ مسواه یزدی احتمالاً پس از تزریق واکسن کرونایی تولید شده توسط شرکت آمریکایی فایزر اتفاق افتاده و همین امر باعث شده خامنه‌ای به این واکسن بدبین شود. افرادی در شبکه‌های اجتماعی این تصویر را منتشر کردند و گفتند تصویر از پستی از کانال تلگرامی مصباح یزدی است که روز پنجشنبه منتشر شده. در پست مذکور که ظاهراً توسط فرزندان مصباح یزدی منتشر شده آمده، سکوت را بشکنید و بگویید که جان محبوبمان را با تزریق واکسن فایزر گرفتند. چرا حقیقت را نمی‌گویید؟ چرا نمی‌گویید جان محبوبمان را با تزریق واکسن گرفتند؟ حقیقت را به مردم بگویید. میگویند الان زمان مناسبی برای گفتن این رسوایی نیست. اتفاقا همین حالا وقتش است. بگویید تا مردم از دسیسه دشمنان آگاه شوند. آن روز به محبوبمان گفتند که این واکسن تست شده است و برای اکثر مراجع عظام تزریق و کنترل شده. ولی این گونه نبود. به چشم خود دیدیم واکسن آمریکایی و مخدوش شده ی فایزر بود. چرا چنین کردید؟ چرا جان محبوبمان را گرفتید؟ مراجع عظام آگاه بر این واقعه تلخ، شما سکوت را بشکنید.
محبوب ما را کشتند. از این پست که ساعتی بعد حذف شده مشخص است که آن 150 هزار دوز واکسنی که رئیس هلال احمر جمهوری اسلامی اعلام کرده بود توسط خیرین ایرانی خارج از کشور اهدا شده و به زودی به کشور وارد می شود به چه کسانی رسیده؟ به سران حکومتی و روحانیون ارشد از جمله مصباح یزدی. البته همانطور که نزدیکان مصباح یزدی در پستشان گفتند، افراد دیگری هم پیش از مصباح واکسن کرونایی فایزر را تزریق کردند و قطعا برای آنها حادثه‌ای پیش نیامده که نوبت به مصباح رسیده. اما مصباح یزدی پس از تزریق واکسن جان باخته و بر همین اساس نزدیکانش بر این باورند که آمریکایی‌ها با واکسن کرونا او را کشتند.